بذارید من اینجوری سوال بکنم، واقعا اگه کسی از ما سوال بکنه که فلانی چرا سید بحرالعلوم رفیق امام زمان علیه السلام بود، اینقدر با هم رفیق بودن اما من نیستم، چرا مثلا سید ابن طاووس مقدس اردبیلی این بزرگان با امام زمان اینقدر قاطی بودن ولی ما نیستیم؟ وقتی این سوال از ما میکنن ما چی جواب میدیم؟ ببینید معمولا اینجوری جواب میدیم، من مثلا خودم اینجوری جواب میدم، میگم خب ببین سید ابن طاووس استاد داشت، من که استاد ندارم که، اون تحت تربیتی استادی بود تو اخلاق و سیر و سلوک و اینجوری چیزا، من که استاد ندارم. یا مثلا اینجوری میگیم سید بحرالعلوم از کوچیکی پدر و مادر مراقبش بودن، تربیتش کردن، من پدر و مادرم خیلی بزرگوار بودن خدا رحمتشون کنه، اما دیگه اینجوری هم نبودن که مراقب من باشن که، بنابراین اون پدر و مادرش به خاطر اینکه تربیتش کرد. یا مثلا اینجوری میگیم مقدس اردبیلی حاج آقا زمان او با زمان ما خیلی فرق میکرد، زمان او این آلودگی ها نبود، لقمه های آلوده نبود، خیلی مردم پاکتر بودن، اما زمان ما، من الان دارم یه جایی زندگی میکنم، بالا شهر زندگی میکنم، انقدر آلودگی هست. ببینید همش داریم تقصیر رو گردن این اون میندازیم، یا میگیم پدر و مادرم، یا میگیم استاد نداشتم، یا میگیم زمانه چجوری بود، بالا شهر زندگی میکردم، دوستم چجوری بود. یه بار بعد نمیگردیم میگیم آقا خود من تنبل بودم که نشدم بحرالعلوم، خودم تقصیر دارم. چرا این تقصیر رو گردن پدر و مادر و محیط و این ور اون ور آدم میندازه؟ خودم تنبل بودم نخواستم. چرا جا خالی میدیم که چوب به ما نخوره؟ بذار به خودت بخوره، بگو خودت اشتباه کردی، خودم غلط کردم. روز قیامت اگه کسی بخواد این عذرا رو پیش خدا بیاره که خدایا من بالا شهر زندگی میکردم، جوان بودم، دوستم منو منحرفم کرد، پدر و مادرم اونجوری بودن، نمیدونم استاد نداشتم، خدا میفرماد من اینا رو هیچ کدوم قبول نمیکنم، این عذرا رو قبول نمیکنم. من یه نفر رو به تو نشون میدم بالا شهر که هیچی، تو کنار الفساد زندگی میکرد، در کنار الفساد زندگی میکرد، اما خودشو کشید بالا. کی؟ زن فرعون. قرآن دیگه. روز قیامت خدا زن فرعون رو میاره، میگه حرف دیگه نزن، بهانه نیار، هی تقصیر رو گردن این و اون ننداز. زن فرعون کنار فرعون الفساد زندگی میکرد، تو میگی من بالا شهر زندگی میکردم، محیطم خراب بود، دیگه خرابتر از او. تو میگی من استاد نداشتم، خب زن فرعون مگه استاد داشت؟ مگه فلان استاد اخلاق و عرفان میرفت اونجا بهش درس میداد؟ مگه استاد داشت؟ این چیزا رو نداشت. میگی من جوون بودم، خدای گول خوردم، خب اونم جوون بود، نزدیک 30 سالش بود اون موقع که فرعون خواست اعدامش بکنه، متوجه شد این زن مؤمنه است، خواست اعدامش بکنه، قرآن نقل کرده نزدیک 30 سالش بود اون موقع اعدام کردن فرعون. باز تو قرآن نقل شده به 4 میخ میکشید، یعنی رو زمین میخوابوندن طرف اعدامی رو، اونی که میخواستن به بدترین وجه اعدامش بکنن، 2 میخ بزرگ تو دستاش میکوبیدن، 2 میخ بزرگم تو پاهاش میکوبیدن به زمین، بعد یک سنگ بسیار بزرگ مثل یه صخره رو میغلطوندن رو سینه اون اعدامی که زجر کش بشه. اینجوری این زن جوان رو، زن خودش بودا، اینجوری خواست اعدامش بکنه. وقتی صخره بزرگی رو غلطوندن رو سینهش، نفساش دیگه به شمار افتاد. قرآن مناجاتش رو با خدا نقل کرده، رب ابن لی عندک بیتا فی الجنه، خدایا یه خونه برای من پیش خودت بساز، خدای منو نجاتم بده. نفساش به شمار افتاده بود زیر اون سنگ. خب ببینید دیگه این بهانه ها رو، توجیه ها رو نیار، خود ما نمیخوایم، خود ما تقصیر داریم. سبحانک انی کنت من الظالمین، خدای خود من همه عوامل رو تو تهیه کردی برای رشد من، خودم درست استفاده نکردم.